برای این کره خاکی مأموریتی در حال انجامه که هدف اون تبدیل دبی به بهشت جذب توریسته و طرح‌های اولیه این پروژه هم پیریزی شده تا شهری به شکل درخت نخل ساخته بشه. همکنون دبی در صدد برجسته سازی خود بر روی نقشه این کره خاکیه. برنامه این طرح خلق تمثیل دنیاست. 300 جزیره دستساز بشر در سواحل خلیج همیشه فارس قد علم خواهد کرد. این بزرگترین پروژه در نوع خوده. دنیای دستساز بشر باید از عوامل طبیعی موجود در جهان پیرامونش بهره بگیره، اما یک عامل مخرب رو هم باید در نظر داشته باشند: دریا. مهندسان هم باید با کمبود وقت و هم با نیروهای نامساعد جهان بجنگند. دبی شهر بزرگیه که تو اون بالهای تصور آدم بسته میشه و هم توان علم فیزیک به بنبست میرسه. اما آیا ساخت این ابرسازه توان شهر دبی رو به چالش خواهد کشید یا نه؟ از سال 1960 میلادی دبی در حال تحوله و قراره به مکان بسیار مهمی تبدیل بشه. هیچ پروژه‌ای تا امروز به این بزرگی نبوده. چنین به نظر میرسه که فردای هر شب سازه‌ای در خاک دبی ثبت شده. اگرچه هیچ مشکل مالی برای طرح وجود نداره، اما موزل دیگری وجود داره. از آنجا که دبی بر روی چاه‌های نفت قرار داره، همیشه از اون بهره زیادی برده. سالانه در حدود 99 میلیارد بشکه نفت از دبی استخراج میشه که حدود 1.9 میلیارد دلار برای دبی درآمد میآفرینه. طبق تخمین‌ها تا سال 2016 ذخایر نفت جهان خالی خواهند شد. پایه‌های اقتصاد مبتنی بر نفت از حرکت باز خواهد ایستاد. دبی باید از یک کشور وابسته بر نفت تبدیل به سرزمینی بشه که از توریست‌ها پر و خالی میشه. دبی برای بقا چاره دیگری جز موفقیت نداره.